بیشترین دلیلی که میتونه شما رو به این شهر زیبا بکشونه، رودخونه که از 4 چشمه اصلی تغذیه میشه و بعد از طی کردن مسافت نیم کیلومتر یک آبشار 12 متری میسازه و طبیعت زیبای سراب دربند صحنه رو هر 4 فصل سال تغذیه میکنه و بعد از اون به شاخه‌های مختلفی تقسیم میشه و چندین آبشار کوچیک‌تر رو میسازه که یکی از اونها به محله زیبا و بی‌نظیر کوچه باغ میرسه، جایی که نسبت به دربند طبیعت بکرتری داره، خلوت‌تره و مسیر نسبتاً طولانی اون باعث میشه تا همیشه بتونین یه گوشه خلوت و مناسب برای خودتون پیدا کنین، مخصوصاً اگه وسط هفته بیان. حواستون باشه که کوچه باغ 3 تا ورودی مختلف داره که محلیای اینجا میتونن اونا رو بهتون یاد بدن. هر کدوم از ورودی‌ها به یه سمت رودخونه راه داره، اما سراب دربند از ورودی تا خود رودخونه سنگفرش شده و مسیر راحت‌تری داره. ایشون وسایل شما رو تا جایی که می‌خواین براتون میاره و قسمت‌های مختلفی برای بنا کردن چادر و زیرانداز تعبیه شده و به رستوران و امکانات رفاهی عمومی دسترسی دارین و بعد از طی کردن تمام مسیر به یکی از آبشارهای اصلی میرسین که انگار ارزش طی کردن این مسیر طولانی رو داره. خلاصه که صحنه یکی از شهرستان‌های کرمانشاهه که مطمئنم بهتون خوش میگذره. اگه اومدی صحنه نیازی نیست ساعت‌های خنک‌تر روز رو انتخاب کنی. این 2 تا لوکیشنی